چطورید بچه‌ها؟ به چنل خودتون خوش اومدید. امروز با هم دیگه می‌خوایم دیسترک نات لایک آس و جشن پیروزی کندریک لامار رو با هم دیگه بررسی کنیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. لینک شبکه‌های اجتماعی من زیر این ویدیو هست. میتونید ترکامو گوش بدید. حمایت یادتون نره. بریم سراغ این ویدیو. رپ یه جنگ نرمه بین من و خودم. این دفعه فریستایل میخوام بی تورنده کنم. همین ملودی ساده شده گنگ کلن. آوانس بدم شاید تلفاتو کم کنم. بالاخره بعد از یه ماه و نیم دیس و دیس بازی کندریک لامار و دریک تموم شد. کندریک لامار هم با ترک نات لایک آس پیروزی خودش رو جشن گرفت و دریک هم یه دیسپک به اسم The Hard Part 6 داد، ولی خیلی ضعیف بود و همه میگن کندریک لامار زده. دریک باختش رو قبول کرد و به خاطر امنیت خودش و خانواده‌اش از این بیف کناره‌گیری کرد. اگه یادتون باشه چند روز پیش به خونه دریک حمله مسلحانه شد و دریک هم تصمیم گرفت که از این بیف کنار بکشه. خب بریم سراغ دیسترک کندریک لامار که توی کل دنیا ترند شده، توی آمریکا هم توی کلابا همه جا پلی. میبینم یکی مرده. دیجی ماستر بیتو زده، چه شود. بریم ورس 1. یه رو بیت دیجی ماستر اومدم. یه نگاهی رو مثل دیبو میکشم. دیبو یه شخصیت قلدر توی فیلم فرایدیه که کندریک اینجا میگه همه رو مثل دیبوی میزنم. میگه دریکو کشتیم، رو زمینه، آمبولانس خبر کنید بگید نفس بکشه. میگه به دریک میخواست کردیم مثل تیزو داره راه میره. تیزو یه فردیه که از سر تا پاش میخوابیزون کرده. میگه این پلشتا راجع به شهر من چی میگن؟ اشاره به ترک 100 داره که دریک با The Game فیت داده بود و اومده بود توی شهر کامپتن موزیک ویدیوشو فیلم برداری کرده بود. و در جواب دریک که گفته بود طرفدار من تو شهر تو بیشتره. میگه این سرنت از من متنفره، خودشون و مادرشونو، یکیشون. یکیشون. میگه اینقدر به درد نخوری، دشمنای زیادی داری. میگه مثل جان استاکتن از رو بدنت رد میشم که بازیکن بسکتبال آمریکاست. میگه میزنم پارت میکنم و کتاب انجیل رو قایم میکنم که خدا نبینه چیکار کردم. میگه بعضی وقتا باید بیای چهره واقعی تو به مردم نشون بدی. میگه گنده این بازی من کسیم که همه امتیازا رو میگیره و همه چی مال خودش میکنه. یه اشاره به آلبوم Certified Lover Boy از دریک داره. میگه این مدتی که باش بودم فهمیدم یه هرزه تو وجودشه. میگه مثل لوگوی لیبل دفرو قل و زنجیرش میکنم و با خشونت اعدامش میکنم. اگه به لوگوی لیبل دفرو نگاه کنید یه نفر به صندلی بستن که میخوان اعدامش بکنن. اعدام با صندلی برقی تو آمریکا خیلی رواج داشت. یه نفر رو میبندن به صندلی و با برق فشار قوی اعدامش میکنن. خیلی شکنجه بدیه. اینجا تیکه‌ای به ترک تیلور مید فریستایل از دریک که اومده بود با هوش مصنوعی از صدای توپاک و اسنوپ داگ استفاده کرده بود و کندریک لامار رو دیس کرده بود تو اون ترک. و دریک میگه اعتراف کن که دخترای جوون رو دوست داری. یه جورایی میگه بچه بازی. در ادامه میگه ولی حواست باشه نری زندان بخش متجاوزا و بچه بازا، چون اونجا بهت تجاوز میکنن. میگه به هر دختری که با دریک حرف میزنه و عاشقشه هشدار میدم که اگه خواهر کوچیکتری چیزی دارید از دریک قایم کنید. میگه بهم گفتن تنها کسی که الان بات مونده بادیگارد چابزه. اینجا به پارتی نکست دور یکی از اعضای لیبل دریک اشاره میکنه و میگه توی مهمونی مواد میزنه و نشست از آهنگاش مشخصه. یه جورایی میگه تمام اعضای لیبلتون متجاوزن و بچه باز و معتادن. باکای پرونده عجیب مجبور کردن زنا به هرزگی داره. چرا باید تو لیبل تو باشه؟ مشخصه که همتون متجاوزید. اینجا دوباره آلبوم Certified Lover Boy رو مسخره میکنه و میگه توی پسر عاشق شناخته شده نیستی. میگه تو بچه باز متجاوز شناخته شده ای. میگه کندریک بزن دهنشون رو سرویس کن. یه جورایی داره خودش تعریف میکنه و میگه کارم درسته. میگه چرا همش مثل یه جنده‌ای که پولشو ندادن تو اینستا میخوای همه رو رسوا کنی، مگه خسته نبودی؟ تمام. میگه الان هم میخوای یه ملودی بزنی و حتما آمینوره. هم اشاره به آهنگ تینیج فیور از دریک داره که رو همین گامه و آمینور هم به معنی بچه است و به دریک داره میگه که تو بچه بازی. کاراس. تو کاراس هم میاد میگه اونا مثل ما نیستن.
میگه فکر کردی مردم الی بهت اجازه میدن به توپاک بی احترامی کنی؟ میگه فکر کنم اجرات توی شهر اوکلند آخرین اجرات باشه. منظورش اینه که کنسل شدی دیگه. میگه تو جی کل هم به فنا دادی، چرا هنوز تظاهر میکنی که تقصیر تو نیست؟ یه اشاره به آهنگ فرست پرسن شوتر از دریک داره که اول قرار بود با کندریک لامار بخونه ولی کندریک لامار پیشنهادش رو رد کرد و با جی کل خوند. لوگوی جغد لیبلت نشونه چیه؟ این جغد نشون دهنده مرد و زن هرزه گروهته. جغد نماد دیو پلیده که همه رو قربانی میکنه. مردم احمق نیستن، نمیتونی داستانو به نفع خود دستکاری کنی. یه ضرب المثل معروفی هست که میگه لونه خرگوش هنوز عمیقه. یه جورایی منظورش اینه که بهت قول میدم اگه ادامه بدی بازم دیست میکنم و میگامت. یه تو میخوای مثل شخصیت بیرد توی فیلم مالیبو موست وانتد باشی ولی توی هرزه‌ای. گمش میری ورزشگاه بازی بسکتبال میبینی فکر میکنی آدم مهمی هستی ولی توپ جمع کنی بیش نیستی. میگه این بازی از سال 2009 دست منه. میگه حتی اگه بوکسوراتو برگردونی بازم هیچی گیرت نمیاد. منظورش از بوکسورها اعضای رفته از لیبل دریکن. میگه اوویو مخفف چیه؟ یه اسم دیگه واسه کسه. یه جورایی میگه هم بچه بازی هم ترسو. پوسی به آدمای ترسو هم میگن. میگه بهتره صاف سر جات بشینی و بهم احترام بذاری چون من توی کامپتن معروفم. میگه این آهنگی که نوشتم همه جا پلی میشه به زودی، با این آهنگ رسما باید خدافظی کنی. میگه به اون ستاره پاپ بگید خودشو نشون بده و قایم نشه. اشاره به آهنگ پاپ استار دریک هم داره. میگه بس دیگه آدم مجازی نباش، بیا تو عمل یه چیزی از خودت نشون بده. میگه من دست به کار شدم ولی اون میره ناخوناشو لایک میزنه. میگه با دوست دختر لیل وین وقتی زندان بود خوابیدی بعد واسه عذرخواهی رفتی عکسشو تتو کردی. این داستان واقعیه، چرت نمیگه. میگه خوشحالم که بازیکن بسکتبال دیروز به خونش برگشت که رفته بوده یه تیم تورنتو بازی کنه و بعدش اومده دوباره به آمریکا. میگه شما لیاقت اونو نداشتید. میگه بهتره دیگه با سرنا ویلیامز صحبت نکنی. سرنا ویلیامز یه تنیسوری که دریک باهاش قرار میذاشته. با کل آمریکا بوده. میگه تو بچه بازی و تو خونت کثافتکاری میکنی با تیمت. پلیس باید بیاد ببرتتون. میگه باید توی نقشه خونت رو به عنوان مجرم جنسی مشخص کنن. میگه من مثل لینم، منو میخورید و نشه میشید و نمیفهمید من چی میگم. منظورش اینه که شعراش انقدر قوی و ایهام داره دریک نمیفهمه چی گفته. میگه الان همه نگاه‌ها رو منه و منم میفرستمش سمت توپاک. اشاره به آهنگ معروف All Eyes on Me از توپاک داره. میگه بهم اتهام خشونت بزنم و زدی و هر جو شده میفهمونم که اشتباه کردی، چه لفظی چه فیزیکی. میگه مثل شان مایکلز که کشتی کچکاره آهنگ پیروزیمو میذارم و آیو ایکس رو به تو نمیدم. که شان مایکلز هم اومده بود گفته بود دوتاتون اگه دعوایی دارید بیاید توی رینگ با هم مبارزه کنید. یه ایهام باحال میزنه و میگه چند تا پرتاب سه امتیازی باید بندازم تو حلقه تا بفهمی بازی دست منه. منظورش اینه که 10 تا دیسترک آماده داره و فقط 5 تاشو ریلیز کرده. تیکه باحالی انداخت. میگه شیطان یه دروغه که اشاره به دریک داره. میگه اون خدای پوزیشن 69 تو سکس نه خدای شهر تورنتو. اینجا به رپر 69 هم اشاره داره و میگه بچه بازه. میگه توی مریض جنسی باید تو خونه بمونی. بابا بعد تمام. میگه دریکو مثل یه گل ناب رول میکنم و میکشم، شهر سر پا شده چون ما بیرونیم و یه جورایی میگه بردم. واقعا هم برده، هم وای با آهنگش آدمو میگیره و هم تیکه هایی که انداخته حقه. بریم ورس 3. در جواب دریک تو ترک فامیلی مدرز داره میگه که یه زمانی همه ما تو قل و زنجیر بودیم و برده بودیم. خیلی وقت برده ها آزاد شدن و توی عقب مونده هنوز به ما میگی برده. میگه آتلانتا مکه رپه، مرکز رپه. همه چی از اونجا شروع شده.
with me for a second. Let me put y'all on game. یه دقیقه وایس الان خودم بهت میفهمونم. The settlers was using town folk to make them richer. Fast forward 2024, you got the same agenda. اینجا به زمان بردهداری اشاره میکنه و میگه یه زمانی مهاجرا از مردم شهر استفاده میکردن تا واسهشون کار کنن و اونا رو پولدارتر کنن. میگه برگردیم به الان که سال 2024 و تو هم همون برنامه رو داری. منظورش اینه که دریک از همه رپرها سوء استفاده کرده تا خودش معروف‌تر بشه. You run to Atlanta when you need a check balance. Let me break it down for you. This the real nigga challenge. میگه به شهر آتلانتا اومدی چون به پول نیاز داشتی. میگه بذار مسئله رو واسط بازش کنم که چیکار کردی. چالش واقعی اینه. You caught Future when you didn't see the club. میگه وقتی دیدی ترکات توی کلاب پلی نمیشه رفتی با فیوچر ترک دادی که تو رو هم گوش کنن. What? Little baby help you get your lingo up. لیل بیبی بهت لفظای خیابونی آتلانتا رو یاد داده. 21 get your first street cred. میگه 21 سوج الکی تو خیابونا بهت اعتبار داد و گندت کرد. Thug makes you feel like you a slime in your head. میگه یانگ تاگ هم باعث شد تو با خودت فکر کنی که گنگستری و خلافکاری. Quavo said you can be from north side. با کویوو گشتی که بگی گنگستر اهل شمالی. What? 2 Chainz say you good but he lied. چه پانچای باحالی داره میزنه. میگه تو چینز بهت گفته تو خیلی خوبی ولی بهت دروغ گفته. اشاره به آهنگ نولای از تو چینز و دریک داره. میگه تو با همه این رپرها کار کردی و ازشون سوء استفاده کردی تا معروف‌تر بشی. You run to Atlanta when you need a few dollars. No, you're not a colleague. You a fucking colonizer. میگه با آتلانتا اومدی چون دنبال پول بودی. تو همکار من نیستی. تو یه غارتگری. The family matter and the truth of the matter. Here was God's plan to show y'all the liar. نابودش کرد با این پانچ. میگه خانواده مهمه و تنها حقیقتی که مهمه اینه که نقشه خدا بود که نشون بدم دریک دروغگوه. یه پانچ باحال با اسم 2 تا ترک دریک زد، یکی فامیلی متر و یکی هم گادز پلان. دهنت سرویس. بریم آخرش هم گوش بدیم. He a fan. میگه دریک فن ماست، ما فن دریک نیستیم. که جواب اون تیکه دریکه که به فیوچر گفته بود تو فن مایی. Freaky ass nigga, he a 69 God. اون یه مریض روانیه که خدای بچه بازیه. Hey, run for your life. میگه اگه جونت واسط مهمه از دستش فرار کن. Let me hear you say OV ho. اووی ها. دهنت سرویس. میگه همگی با هم بگید اووی ها، گروه هرزه ها. اسم لیبل دریک رو مسخره میکنه. واقعا نابود شد دیگه دریک. Step this way, step that way. اینجا هم ترک تو سی اسلاید دریک رو مسخره میکنه و میگه یه پا چپ یه پا راست بذارید و برقصید، با این آهنگ حال کنید. Are you my friend? Are we locked in? میگه اگه تو دوستمی، اگه با هم فکریم. Then step this way, step that way. تمام. مثل آهنگ دریک برقص، یه پا چپ یه پا راست. جوری غیر بدید. که الان هم همه تو آمریکا دارن همینجوری میرقصن دیگه. نابود شد. دریک نابود شد. دریک در سال 2024 کشته شد. وای دریک کشته شد. خب اینم از ویدیو امروز. امیدوارم که لذت برده بوده باشید. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. از چنل من حمایت کنید تا ویدیو بعدی. بدرود.